Welcome back to the Parables series. به یکی دیگه از ویدیوهامون در رابطه با مثل‌ها خوش اومدید. We're in Luke chapter 12. در انجیل لوقا باب 12 هستیم، صفحه 1354. And this is known as the parable of the rich fool. مثلی هم که قراره با هم بخونیم معروفه به مثل ثروتمند نادان. So let's get straight into it. بیایم بریم و شروع کنیم بخوندن. Luke chapter 12 and verse 13. آیه 13 انجیل لوقا باب 12 رو میخونیم. ناگاه کسی از میان جمعیت به او گفت: استاد، به برادرم بگو میراث پدری را با ما قسمت کند. So Jesus is teaching and someone in the crowd shouts out to him. پس عیسی داره بهشون تعلیم میده و یکی از اون جمعیت اطراف داد میزنه و یه چیزی بهش میگه. And clearly this person's brother had got some inheritance and hadn't divided it or shared it with him. و خب با توجه به چیزی هم که گفت معلومه که برادرش یک ارثی بوده که برادرش اون رو تقسیم نکرده بین باقی برادرها. And he says, Jesus, tell him to share the money with me. این آدم هم پس همین کار میکنه، داد میزنه به عیسی، میگه که عیسی، به برادر من بگو که ثروت رو به من هم بده و تقسیم کنه بین ما. And first of all, Jesus says, well, it's not what I'm here for, in verse 14. آیه 14 رو بخونیم. اول عیسی بهش میگه که من به این منظور اینجا نیستم که این کار رو بکنم. عیسی پاسخ داد: ای مرد، چه کسی مرا بین شما داور یا مقسم قرار داده است؟ So he tells them, look, that's not why I'm here to give people orders about sharing money. پس بهشون میگه که وظیفه من اینجا، یعنی به این خاطر اینجا نیستم که بخوام پول شماها رو، ثروتتون رو تقسیم کنم بینتون. But he takes this opportunity to tell them a parable about the dangers of loving money too much. ولی از همین فرصت استفاده میکنه که یه مسئله رو در رابطه با خطر بیش از اندازه پول دوست داشتن بگه. And the context to what he's going to say in the parable is in verse 15. که یه مقدمه، یک پیش زمینه از این مثل هم توی آیه 15 هم گفته شده. پس به مردم گفت: به هوش باشید و از هر گونه حرص و آز بپرهیزید، زیرا زندگی انسان به فزونی داراییش نیست. So very clear, he's going to tell them a parable warning them against greed. پس خیلی واضحه با توجه به این قراره بهشون یه مسئله بگه که در رابطه با حرص و طمع بهشون هشدار بده. And specifically greed about having things, possessions or money or things like that. و به طور خاص هم حرص و طمع در رابطه با داشتن پول بیشتر، داشتن املاک بیشتر و چنین چیزهایی قراره بهشون بگه. He says, be careful, life is so much more than possessions. بهشون میگه که مواظب باشین، زندگی خیلی خیلی مهمتر از این ثروت هاست. And this brings us to the parable. که همین حرفی که میزنه ما رو میرسونه به مسئله که قرار شروع کنه بگفتن. Verses 16 to 19. آیات 16 تا 19 رو میخونیم. سپس این مثل را برایشان آورد: مردی ثروتمند از زراعت خیش محصول فراوان حاصل کرد. پس با خود اندیشید چه کنم، زیرا جایی برای انباشتن محصول خود ندارم. سپس گفت: دانستم چه باید کرد. انبارهای خود را خراب می کنم و انبارهای بزرگتر می سازم و همه گندم و اموال خود را در آنها ذخیره می کنم. آنگاه به خود خواهم گفت: ای جان من، برای سالیان دراز اموال فراوان اندوخته ای، حال آسوده بزی، بخور و بنوش و خوش باش. So it seems, quite an easy story. به نظر داستانی که گفت یه داستان ساده میاد. A man gets a load of crops from his farm. در رابطه با یه مردی که از اون مزرعه‌ای که داشت محصول خیلی زیادی برداشت کرد. Now the barns he has are not big enough to store all the surplus excess crop that he has. و اون انبارهایی هم که داشت برای ذخیره کردن تمامی محصولی که برداشت کرده بود کافی نبود. And his first thought is, how can I keep all of this for myself? و اولین چیزی هم که به فکرش رسید این بود که چیکار کنم که همش رو بتونم برای خودم نگه دارم. He says, I'll build bigger barns, then I can fit everything inside. با خودش گفتش که خب میرم یه انبار خیلی بزرگتر میسازم که بتونم تمامی محصول رو توش نگهداری کنم. And then I'm sorted. Everything's easy. و اینطوری فکر میکنه که دیگه همه چیزو حل کرده و دیگه شرایط اوکی و آسونه براش. I can relax. I can live easily for many years. بعدش دیگه فکر میکرد که میتونه دیگه با آرامش برای سالیان سال زندگی کنه.
Maybe we're listening to this thinking, well, sounds a wise man, good idea. ممکنه که ما الان بشنویم این داستان رو با خودمون بگیم که چه آدم عاقلی بوده، به نظر تصمیم درستی خواسته بگیره. But God thinks differently. ولی خدا یه مدل دیگه ای فکر میکنه. Verse 20. آیه 20 رو میخونیم. اما خدا به او گفت ای نادان، همین امشب جانت رو از تو خواهند ستاند. پس آنچه اندوخته ای از آن که خواهد شد. So in the parable, God says, you fool. پس توی این مثل خدا به اون آدم رو نادون خطابش کرد. Actually, tonight, you're going to die. و بهش میگه در حقیقت همین امشب قراره بمیری. And then, what good is all this crops to you? What good is all this stuff to you? بهش میگه که امشب قراره بمیری دیگه، پس این همه محصول و چیزی که واسه خودت انبار کردی به چه دردت میخوره؟ It won't be yours, it will go to someone else. و دیگه اصلا وقتی بمیری که دیگه مال تو نیست، میرسه به آدمای دیگه. And Jesus then makes this comment in verse 21. بعد عیسی در ادامه توی آیه 21 یک نظری رو، یک حرفی رو میزنه. این است فرجام کسی که برای خیشتن ثروت میاندوزد، اما برای خدا ثروتمند نیست. So he says, anyone who stores up things for themselves, پس میگه که هر کسی که برای خودش فقط مال انبار کنه and doesn't think about how they can give to God, و اصلا به این قضیه فکر نکنه که چطور میتونه در راه خدا یه کاری انجام بده و به خدا یه چیزی هدیه بده، they will be like this man, this rich fool in the parable. دقیقاً مثل همین آدمی که تو این مسئله هستش، یعنی مثل همین نادون داستان. And what happened to the rich man? چه بلایی هم سر این نادون اومد، سر این ثروتمند؟ God said, your life will be demanded from you. خدا گفتش که زندگی ازت گرفته میشه. Now, he's not just talking about this life. اینجا در حقیقت در رابطه با این زندگی صحبت نمیکنه. It doesn't just mean don't store up things because you might die and then someone else gets them. منظورش این نیست که مال و منال بر خودتون انبار نکنید چون میمیرید و بعد کسای دیگه میان و ثروت شما رو میبرن. This is talking about eternal things, eternal life. داره در رابطه با جاودانگی و زندگی جاودان در حقیقت صحبت میکنه. When God in the parable says your life will be demanded of you, جایی که توی این مثل گفته بود که جانت از تو ستانده میشه، that's symbolizing someone just dying and then being gone forever. داره یک نمادی هست و اشاره میکنه بر شخصی که میمیره و دیگه اون مرگ براش پایان داستانه. And Jesus says this is what happens to someone who just thinks about themselves and doesn't think about God. یعنی مرگش ابدیه و عیسی میگه این داره در رابطه با کسی صحبت میکنه که فقط به خودش فکر میکنه و به خدا هیچ فکری نمیکنه و برای خدا کاری نمیکنه. And remember, this is in the context of money and possessions. و اگر یادتون باشه این رو در رابطه با پول و ثروت و جایگاه گفته بود. And Jesus talks about this attitude as not being rich towards God. و عیسی میاد میگه که چنین رفتاری اینطوره که اون شخص برای خدا ثروتمند نیست. So what does this mean? یعنی چی اصلا این حرف؟ Does this mean if I have a good job which pays me money and I'm getting lots of riches, then I'm evil, I'm going to die? آیا این به این معناست که اگر من کار خوبی داشته باشم و درآمد خوبی داشته باشم قراره که یعنی آدم شریری هستم و قراره به خاطر همین بمیرم؟ Not exactly. نه، دقیقاً به این منظور نیست. It's not specifically talking about having money or having possessions. در حقیقت به صورت خاص در رابطه با پول داشتن و مقام و جایگاه داشتن صحبت نمی‌کنه. It's talking about the attitude we have towards it. بلکه داره در رابطه با اون نگرش و رفتار ما در رابطه با این موضوع صحبت می‌کنه. Let's think about this man. بیاین اصلا به این آدم این قضیه داستان فکر کنیم. He had no room to store all this surplus crop. این آدم هیچ جایی نداشت که بخواد محصول اضافه‌ش اونجا انبار کنه. In previous years, he clearly hadn't had this much. احتمالاً توی سالهای گذشته به اندازه محصولش انبار هم داشته. But he'd been fine. ولی خوب بوده تا اون موقع شرایطش. He still had his farm, he still had barns he could store stuff in. شرایطش خوب بوده، هم مزرعه‌اش رو داشته، هم یه انباری داشته که محصول توش جمع کنه. But all he thinks about is himself. ولی تنها فکری که تو سرشه خودشه. With this surplus, why didn't he give it to people who needed it to help them?
چرا اصلا به دیگران فکر نکرد، به نیازمندا، که بخواد محصول اضافه رو به اونها بده و یه کمکی بشه برای اونا؟ Why didn't he take it to the temple, to the priests who were serving God? چرا اصلا نبرد محصول اضافه رو به معبد که بده دست کاهنی که به خدا داره خدمت میکنه؟ He didn't think, how can I use what I have to serve God? چیزی رو که این آدم بهش فکر نکرده بود این بود که چیکار کنم که بخوام به خدا خدمت کنم. این موضوع اصلا تو ذهنش نبوده. He just thought about himself. بلکه فقط و فقط به خودش فکر میکرد. If he'd given all this excess to other people and done good things, that would have been good. اگر این کارو میکرد، از اون چیزای اضافه‌ای که داشت به دیگران کمک میکرد، خب این که خیلی خوب میشد. He still had barns full of stuff and that had served him well in the past. با وجود این که به دیگران کمک میکرد، انبار خودش هم پر بود و برای خودش هم کافی بود. And he could have gone out the next year and sown and got more crops in and everything would have been fine. و میتونست باز سال دیگه محصول بکاره و باز برداشت کنه و شرایطش خوب پیش میرفت. But he just thought about himself and said, no, I'll use it for myself so my life is easy, I have to do no work. ولی کاری که این آدم کرد فقط به خودش فکر کرد. گفت همه این محصول اضافه رو هم انبارش میکنم که زندگی راحت تری بتونم داشته باشم و بتونم از همون بخورم و زندگی کنم. And it's that attitude which God hates. خدا هم از چنین رفتاری بدش میاد. It's when we start to see the things we have as being for us and not to be used for God. خدا بدش میاد که چیزهایی رو که داریم رو فقط اینطور در رابطه باش فکر کنیم که بخوایم برای خودمون ازش استفاده کنیم و اینکه نخوایم از دارایی هامون به نفع دیگران کاری بکنیم و برای دیگران استفادهش کنیم. It's talking about seeing money or possessions as just for us. پس خود داره در رابطه با این صحبت میکنه که پول و ثروت رو فقط برای خودمون بدونیم. And this sort of thinking usually leads us to want to get more of these things and focus on them and not God. و معمولاً یه چنین طرز فکری هم ما رو میرسونه به مسیری که هی میخوان بیشتر و بیشتر اموال به دست بیاریم و اینطوری ما رو از خدمت کردن به خدا دورمون میکنه. And it doesn't matter how many possessions or how much money you have, it's the attitude that's important. پس فرقی نمیکنه که چقدر مال و ثروت داری. این که رفتار تو و نگرش تو حالا نسبت به چیزی که داری چیه، اونه که مهمه. But let me illustrate this with an example. بیان با یک مثال این چیزی که گفتیم رو براتون توضیح بدم. Imagine you had two different people. تصور کنید دو شخص متفاوت رو. One person had nearly nothing at all. یکی از این دو نفر تقریبا هیچ پولی و ثروتی نداره. And the other person had a lot more. Maybe they weren't massively rich, but they had possessions, they had money. ولی دومی ثروت بیشتری داره. ممکنه خیلی ثروتمند نباشه ولی خب در مقایسه با اولی پول و ثروت و خونه داره. It's quite possible for the person who doesn't have much to still have the wrong attitude. برای اون آدمی که ثروت خاصی نداره در مقایسه با دومی هم ممکن هست که رفتار اشتباهی رو در رابطه با این قضیه داشته باشه. He might not have much, but he would still see everything as just for him. ممکنه که پول و ثروت زیادی تو زندگی نداشته باشه نفر اول، ولی ممکنه طرز فکرش اینطور باشه که بخواد فقط برای خودش پس انداز کنه، برای خودش انبار کنه چیزهای مختلف رو، ثروت رو. Whereas this second person, they might have more, but they might always be thinking, how can I use this to serve God or help others? ولی آدم دوم ممکنه ثروت بیشتری داشته باشه ولی طرز فکرش اینطور باشه که چه کار کنه که از این ثروتش، از این پولش برای خدمت به خدا و کمک به دیگران استفاده کنه. It doesn't matter necessarily how much possessions or money someone has, it's their attitude. پس لزوماً این که یه شخصی چقدر پول و سرمایه و اینها داشته باشه کمه یا زیاده نیستش و این اهمیت نداره. اون نگرش ما و رفتار ما نسبت به چیزی که داریم مهمه. And that's what the message Jesus is trying to get to us. و پیامی رو هم که عیسی میخواد به ما بده همینه دقیقاً. Life is more than money and possessions. این که زندگی بیشتر از این پول و ثروت و ایناست، مهمتر از این قضیه است. Money and possessions are something temporary we have for a while. پول و ثروت یه چیز موقتیه، یه مدتی داری و بعدش میره. Our focus should not be on trying to build up more money and more possessions, but on how we can best use what we have to serve God. نباید تمرکز ما تو زندگی بر این باشه که چطور اون پول ثروتی که داریم رو برای خودمون استفاده کنیم یا ذخیره‌اش کنیم یا بیشتر به دست بیاریم، بلکه
باید بر این تمرکز کنیم که از اون چیزی که داریم چطور در راه خدا و برای خدمت به اون استفاده کنیم. Now, just one more thing to note. یه مورد دیگه هم میگیم که باید به یاد داشته باشیم. It's a separate teaching from this parable, but I think it's worth mentioning it here. یه تعلیم جدا از این مسئله که اینجا خوندیم، ولی به نظر خوب هستش که بخوان به این هم یک اشاره‌ای بکنیم. We said in this video that it's not how much you have that's important, but it's your attitude. تا اینجا گفتیم که اینکه چقدر مال و ثروت تو زندگی داشته باشیم مهم نیست. اینکه رفتار ما نسبت به ثروتی که داریم، نگرش ما نسبت به اون ثروت چطوریه، اینه که مهمه. But at the end of this video, we'll put a link to another video in our collection. ولی در انتهای همین ویدیو وقتی که تموم شد، در انتها یک لینک دیگه‌ای براتون میذاریم که در رابطه با یکی دیگه از ویدیوهایی که قبلا درست کرده بودیم. Because this video talks about the dangers of having too much money or possessions and how it can take us away from God. چون این ویدئویی که در انتهای این ویدئوی الان قراره ببینید و لینکش رو میذاریم در رابطه با خطرات پول و ثروت زیاد داشتنه، به اینکه اگر پول و ثروت زیادی تو زندگی داشته باشیم چقدر میتونه حواس ما رو از خدا و از راه خدا دور کنه. So although attitude is important, پس اگرچه نگرش ما خیلی مهمه نسبت به این قضیه، Jesus does also warn that having too much can start to change your attitude and take you away from God. از جهت دیگه عیسی جای دیگه هم این تعلیم رو میده که بیش از اندازه ثروت داشتن هم خطرناکه و باعث میشه که حواسمون از خدا پرت بشه، از خدا دور بشیم و ما رو از خدمت به خدا دور میکنه. But returning to this parable here, ولی فعلا برمیگردیم به همین مسئله که الان داشتیم میخونیم. the lesson is we should not focus on getting riches or money or possessions. درسی که از این مسئله میگیریم اینه که نباید همش حواسمون به این باشه که ثروت و مال و دارایی بیشتر به دست بیاریم. Our focus is to be rich towards God, not ourselves. بلکه تمرکز افکار ما باید اینطور باشه که بخوایم برای خدا ثروتمند باشیم، نه برای خودمون. So when we do get money or we do get possessions, we think, how can I use this to serve God and bless others? پس وقتی پول یا ثروت تو زندگی به دست میاریم باید فکر کنیم ببینیم چطور میتونیم از این دارایی استفاده کنیم که به دیگران خدمت کنیم و به خدا. And if we do that, then we definitely won't be a fool. اگر تمام تلاشمون رو بکنیم که از این دارایی در راه خدا استفاده کنیم، قطعاً ما مثل این نادونه این داستان نمیشیم. Thank you. مرسی.